یکی از مشکلاتی که شهرهای امروز با اون مواجهن ترافیکه. در واقع شهرهای امروزی بیشتر از اینکه انسان محور باشن، ماشین محورن. جوری که حتی ما برای برنامه‌ریزی شهرهامون دنبال ایجاد پارکینگ بیشتر، ساخت مسیرهای بیشتر و افزایش سرعت خودروها برای رفت و آمد سریعتر هستیم. که نتیجه این وضعیت شده کاهش فضاهای عمومی، آلودگی هوا، آلودگی صوتی و افزایش تصادفات درون شهری. اما آیا هیچ راهی برای برون رفت از این وضعیت و تبدیل شهرهای خودرومحور به شهرهای انسان محور وجود نداره؟ مسئله ترافیک و افزایش زمان سفرهای درون شهری از جمله مسائلیه که خیلی از شهرها و کلان شهرهای دنیا با اون درگیرن و سعی میکنن با افزایش تعداد مسیرها، ساخت بزرگراه‌ها و یا پل‌های دو طبقه و زیرگذر و روگذر ترافیک شهری رو کاهش بدن. اما با گذشت زمان نه تنها مشکل حل نمیشه، بلکه حتی مسیرهای جدیدی هم که ایجاد شده مملو از خودرو و ترافیک سنگین میشه. اگر شما هم تجربه زندگی توی شهرها و کلان شهرها رو داشته باشید، احتمالاً با این مسئله مواجه شدید که فرقی نمیکنه که چه تعداد بزرگراه و آزادراه افتتاح بشه، چون بعد از گذشت چند ماه و یا یک سال اون مسیرهای جدید هم ترافیک سنگینی دارن. خب پس باید چیکار کنیم؟ اگر با افزایش تعداد مسیرها مشکل حل نمیشه، پس چه راه حل دیگه‌ای وجود داره؟ راه حل تغییر ذهنیت و نوع نگاه ما به مسئله است. ما باید این نکته رو تو ذهنمون جا بندازیم که مشکل الزاماً کمبود مسیر نیست، بلکه عدم مدیریت و سیاست‌گذاری درسته. و برای اینکه بهتر این مسئله رو درک کنید، میخوام به جای بررسی شهرها و کلان شهرهای ایران، به بررسی یکی از بهترین برنامه‌هایی که اخیراً در زمینه جابجایی شهری ارائه شده بپردازم. یعنی طرح حرکت خوب که برای منطقه شهری بروکسل ارائه شده. این شهر که پایتخت کشور بلژیک محسوب میشه، در منطقه کلان شهری خودش بین 2,100,000 تا 2,700,000 نفر جمعیت داره و با ارائه طرح حرکت خوب قصد داره تا بین سالهای 2020 تا 2030 کیفیت زندگی شهروندان رو افزایش بده. در این طرح به جای تمرکز بر روی خود شهر، نگاه اصلی طرح بر روی منطقه کلان شهری قرار داره و بر اساس این مقیاس 7 چالش اصلی رو مشخص کرده که بر اساس این چالش‌ها به دنبال کاهش 35% گازهای گلخانه‌ای، جابجایی راحت‌تر و کارآمدتر، حرکت به سمت جابجایی و توسعه پایدار منطقه‌ای، افزایش کیفیت زندگی، افزایش ایمنی در شهر، افزایش کارآمدی و عملکرد بالا برای توسعه اجتماعی اقتصادی و افزایش سلامت جسمی و روانی شهروندانه. حالا این طرح برای اینکه بتونه به این اهداف برسه، در قدم اول حالات مختلف سفر در فضای عمومی رو اولویت بندی کرده و طبق این اولویت بندی پیاده روی در بالاترین رده و وسایل نقلیه‌ای سنگین در پایین‌ترین رده قرار می‌گیرن و بعد از اون با تمرکز بر 6 راهبرد مشخص برنامه اجرایی خودش رو ارائه داده که به بررسی هر کدوم می‌پردازیم. راهبرد اول، محله. طرح مطرح می‌کنه که شما برای اینکه بتونید یک محله مسکونی انسان محور داشته باشید، باید در قدم اول محدودیت سرعت 30 کیلومتر در ساعت رو در اون محله اعمال کنید تا از این طریق هم تصادفات کاهش پیدا کنه و هم خیابان به عنوان یک فضای عمومی به تسخیر عابرین پیاده و دوچرخه سواران در بیاد. و بعد از اون محله رو با استفاده از طرح‌های ترافیکی جوری مدیریت کنید که برای حمل و نقل شخصی نفوذناپذیر بشه که این امر منجر به از بین رفتن ترافیک در محله میشه و در قدم سوم باید در اون محله فضاهای عمومی و نمادین بزرگی ایجاد کنید تا به مردم اون محدوده حس ایمنی، امنیت و آسایش رو بده. که تمامی این موارد رو باید با مشارکت شهروندان در چارچوب مفهومی لیوینگ لب انجام بدید تا نتیجه بهتری رو به دنبال داشته باشه. راهبرد دوم، شبکه خوب. یه نکته بسیار حائز اهمیتی که وجود داره اینه که ما درک کنیم که بین حالات مختلف سفر باید یک تعادلی وجود داشته باشه. یعنی به این صورت نباشه که الزاماً تمامی امکانات در اختیار عابرین پیاده باشه و یا نقطه مقابلش تمامی زیرساخت‌ها برای خودرو ساخته بشه، بلکه باید شبکه معابر به خوبی توسعه یافته، ساختار یافته، خوانا و کارآمد باشه تا بتونه بر اساس مقیاس عملکردی مختص به خودش و حالتهای مختلف سرویس دهی کنه. یا بیان ساده تر، ما باید به دنبال خاص‌سازی مسیرها باشیم که طرح برای رسیدن به این هدف چند تا گزینه مطرح میکنه. اولا بهتره که در برخی از مسیرها بولوارهای چند وجهی ایجاد بشه تا عابرین پیاده، دوچرخه سواران و حمل و نقل عمومی بتونن به راحتی از اون استفاده بکنن. دوم
بهتره که بین مسیرها و معابر شهری یک پیوستگی برای عبور عابرین پیاده وجود داشته باشه تا بتونن به راحتی رفت آمد کنن و مسیرها از هم جدا نباشه. سوم، باید زیرساخت‌های مناسب هر نوع از حمل و نقل ایجاد بشه تا بتونه به نسبت جمعیت پاسخدهی کنه و با رشد جمعیت باید این زیرساخت‌ها به روز رسانی بشه. و در نهایت باید مسیرهای خاصی برای وسایل نقلیه سنگین وجود داشته باشه تا این وسایل نقلیه بتونن راحت‌تر به مناطق لوجستیکی دسترسی پیدا کنه. راهبرد سوم، خدمات خوب. ما باید حواسمون باشه که مناطق مختلف شهری با همدیگه متفاوتن و بسته به اقلیم و جغرافیای اون محدوده ممکنه که نوع خاصی از حمل و نقل بیشتر مورد استفاده شهروندان قرار بگیره. به عنوان مثال تو محدوده‌ای که شیب بالایی وجود داره، دوچرخه سواری گزینه مناسبی به نظر نمیاد. پس باید بسته به جغرافیای محدوده ترکیبی از حالتهای مختلف حمل و نقل و شبکه‌ای معابر یکپارچه وجود داشته باشه تا بتونه طیف وسیعی از خدمات رو به شهروندان ارائه بده تا شهروندان با توجه به نیازشون یکی از حالتهای مختلف سفر رو انتخاب کنن. راهبرد چهارم، انتخاب خوب. طرح مطرح میکنه که اگر سه راهبرد قبلی به درستی و در راستای همدیگه انجام بشن، در این صورت شما گزینه‌های مختلفی رو در اختیار شهروندان قرار دادید که بر اساس مقصد و نوع کاری که میخوان انجام بدن، نوع حمل و نقل مد نظر خودشون رو آگاهانه انتخاب کنن. چرا که نوع چیدمان خدمات، تجهیزات، مشاغل و جاذبه‌های گردشگری و فروشگاه‌ها به صورتی بوده که فرد میتونه به راحتی تصمیم بگیره که از چه نوع حمل و نقلی میخواد استفاده کنه تا سفری ایمن‌تر و راحت‌تر داشته باشه. به عنوان مثال شما فرض کنید که میخواید برید به محل کارتون. هم میتونید از خودروی شخصیتون استفاده کنید و در کنارش هزینه‌هایی مثل پارکینگ و مالیات رو پرداخت کنید و هم میتونید از حمل و نقل عمومی استفاده کنید تا در هزینه‌هاتون صرفه‌جویی کنید. حالا اگر مسیر کوتاه‌تر باشه، میتونید از دوچرخه یا اسکوتر برقیتون استفاده کنید. در هر صورت شما حق انتخاب دارید، چرا که زیرساخت‌های مختلفی براتون تأمین شده و شما میتونید بسته به نیازتون نوع سفر رو انتخاب کنید. راهبرد پنجم، شریک خوب. هر آن چیزی که تا اینجا گفتیم بدون همکاری نهادهای مربوطه و مشارکت شهروندان نتیجه مطلوبی رو به بار نمیاره. در واقع برای اجرای موفقیت‌آمیز باید مشارکت شهروندان جلب بشه که طرح پیشنهاد میکنه تا از چارچوب مفهومی لیوینگ لب برای جلب مشارکت استفاده بشه و برای اینکه مقیاس طرح در سطح منطقه‌ای باید تمامی نهادها به صورت یکپارچه و منسجم عمل کنند تا پیشرفت ملموسی اتفاق بیفته. در واقع این همکاری‌ها باید در سطح فدرال، کلان شهری و شهرداری‌ها صورت بگیره و در نهایت دانش خوب. برای اینکه طرح بتونه در طول بازه زمانی 10 ساله نتایج خوبی داشته باشه، لازمه که به صورت مداوم مورد ارزیابی و ارزش‌گذاری قرار بگیره تا با تجزیه و تحلیل داده‌ها سیاست‌های خودش رو از طریق ارتباط شفاف و مردم به روز رسانی کنه. با تمامی این تفاصیل، طرح حرکت خوب با بودجه 327 میلیون یورویی خودش و همینطور سیاست‌گذاری و مدیریت چند وجهی خودش کیفیت زندگی شهروندان منطقه کلان شهری بروکسل رو افزایش داده. احتمالاً بعد از شنیدن ویژگی‌های این طرح قصد دارید کامنت بذارید با این مضمون که این طرح‌ها فقط به درد شهرهای اروپایی می‌خورند و نمیشه از اونها برای شهرها و کلان شهرهای ایران استفاده کرد و این مقایسه و بررسی کاملا غلطه. خب این نظر تا حدی درسته. اول اینو بگم که اگر محتوای ما خوشتون اومده، خیلی خوشحال میشیم که با لایک، کامنت و سابسکرایب و معرفی ما به دوستانتون ما رو تو این مسیر همراهی کنید. اما در ادامه باید بگم که هدف ما از بررسی این طرح کپی برداری مو به موی اون برای شهرهای ایران نیست، بلکه می‌خواستیم نشون بدیم که با سیاست‌گذاری و مدیریت درست نه تنها میشه مشکل ترافیک رو تا حد زیادی حل کرد، بلکه میشه کیفیت زندگی شهروندان رو هم افزایش داد و شهری انسان محور ساخت که حتی به سلامت جسمی اونها کمک میکنه. و در نهایت بخوایم این سوال رو مخاطبین خودمون مطرح کنیم که آیا اگر چنین طرحی در شهر محل زندگی شما اجرا بشه و با اعمال برخی محدودیت‌ها و به شرط کاهش استفاده از خودروی شخصی کیفیت محیط شهری شما را افزایش بده، آیا حاضر هستید برای منفعت جمعی باقی شهروندان با این گونه طرح‌ها و برنامه‌ها همکاری کنید؟ نظر خودتون رو در بخش کامنت‌ها برای ما بنویسید و با معرفی ما به دوستانتون و اشتراک گذاری محتوای ما در صفحات مجازی ما رو در این مسیر همراهی کنید.